دیدی صبح از خونه میخوای بری بیرون، بچت میاد گریبانتو میگیره فلان چیز از بازار برام بخر. دامن خیمه رو که زد بالا از خیمه بیاد بیرون، یه دختر بچه کوچولو گفت بابا، بغلش گرفت ابی عبدالله، جونم بابا چی میخوای عزیز دلم؟ گفت بابا خیلی تشنمه، اگه برگشتی برام آب بیار. بابا بابا